سلام علیکم دوستان. در این ویدیو برایتان 7 از ترفندها و یا تنظیمات خیلی مهمی استوری واتساپ رو واضح میسازم یا بیان میکنم. برای دانستن این پس لطفا تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایین و اگر تا هنوز کانال ما را سابسکرایب ننمودین بالای دکمه سابسکرایب کلیک بکنین، کانال ما را سابسکرایب نمایین و اگر میخواین که از ویدیوهایی که ما اپلود میکنیم اولتر از همه شما باخبر شوین زنگوله را همچنان فشار بدهین. بعدا واتساپتون رو باز بکنین. زمانی که واتساپتون رو باز کردین در قسمت بالای گزینه استیتس کلیک بکنین. دوستان اولین ترفند قسمی است که به طور مثال اگر ما کدام چیزی را در استوری ما شیر بکنیم و آن یک چیز غلط یا اشتباه باشد چگونه اون را پس حذف بکنیم یا پاک بکنیم. در اینجا بالای ما استیتس ما کلیک میکنم و به طور مثال من میخوایم که این عکس را در استوری خود شیر بکنم. در اینجا این عکس را در استوری خود شیر بکنم و بالای دکمه سند کلیک میکنم و بعدا پشیمان میشم چگونه پس اون را حذف کنم. بالای دکمه سند کلیک میکنم. بالای دکمه سند که کلیک کردین در قسمت پایین بالای اندو کلیک بکنین، عکس شما حذف میشه یا پاک میشه و قبل از اینکه در استوری شما قرار بگیره. خدا کنه این ترفند یا تنظیم را فهمیده باشین دوستان. ترفند دوم هم در قسمت بالای استیتس که در اینجا کلیک کردین، بعدا در قسمت بالای سه نقطه که دیده میشه و کلیک بکنین و در اینجا بالای گزینه استیتس پرایوسی کلیک بکنین. بعدا در قسمت سه گزینه برایتان باز میشه و در اینجا اگر میخواین که استوری واتساپتون رو کسانی که شماره واتساپ شان را شما دارین و شماره واتساپ شما را آنها دارن ببینن، گزینه اولگی مای کانتکت رو انتخاب بکنین. اگر میخواین که استوری واتساپتون را از بعضی کسایی که خودتون خوش دارین مخفی بسازین، گزینه دومگی رو انتخاب بکنین و بعد از او در قسمت از کسایی که شما میخواین که استوریتون را مخفی بسازین انتخاب بکنین. یک نفر است یا 10 نفر است که میخواین که استوریتون از آنها مخفی باشه انتخاب بکنین. بعدا در قسمت پایین بالای گزینه تیک کلیک بکنین و بعدا هر استوری که در واتساپ شیر کردین اینها دیده نمیتوانند و باقی دوستانتون دیده میتوانند. و اگر خواستین که استوری واتساپتون را صرف با 2 نفر 3 نفر یا 10 نفر یا 1 نفر خودتون که خوش دارین شیر بکنین و باقی دوستانتون دیده نتوانند، میتونین این کار را انجام بدهین. در قسمت گزینه سوم بالای only share with کلیک بکنین. بعد از او در قسمت کسایی را که شما خوش دارین که استوریتون صرف با آنها شیر شوه انتخاب بکنین، 1 نفر باشه یا 100 نفر در قسمت انتخاب بکنین و بعدا بالای گزینه تیک در قسمت پایین کلیک بکنین. زمانی که این کار رو کردین بعد اگر در استوریتون چیزی گذاشتین صرف همه آن نفرایی را که شما انتخاب کردین دیده میتوانند و باقی دوستانتون دیده نمیتوانند در واتساپ. بعدا در قسمت پایین بالای گزینه دن کلیک بکنین تا سیو شود. این ترفند دوم بود. دوستان ترفند سوم هم در اینجا به طور مثال بالای ما استیتس ما کلیک میکنم و بعدا در قسمت ما میخوایم که یک ویدیو اپلود بکنم، یک ویدیو در استوری خود بگذارم. به طور مثال این ویدیو را میخوام که در استوری خود بگذارم. دوستان زمانی که ویدیو را انتخاب کردین قبل از گذاشتن ویدیو اگر خواسته باشین چگونه ساوند یا صدای ویدیو را شما مخفی بکنین، بدون ساوند یا صدا ویدیو را در استوریتون شیر بکنین یا بگذارین. ویدیو را که انتخاب کردین بعدا در قسمت بالا در اینجا یک گزینه لاود اسپیکر دیده میشه و بالای آن کلیک بکنین و بعدا در قسمت پایین بالای گزینه سند که زمانی که شما کلیک بکنین ویدیو در استوری شما شیر میشه و بدون ساوند یا صدا. بله دوستان، این هم ترفند سوم بود. ترفند چهارم هم دوستان قسمی است که چگونه ما یک ویدیو را یا یک ویدیوی صوتی ویدیوی تصویری را به یک نوار صوتی تبدیل بکنیم، صرف صدا یا میوزیک یا آن ویدیو شنیده شوه و تصویری آن دیده نشوه. در قسمت بالای ما استیتس برای انجام دادن این قسمت دوستان بالای ما استیتس کلیک بکنین. بعدا کدام ویدیویی را که شما میخواین که صرف صدای آن شنیده شوه صدای آن شنیده شوه و تصویری آن شنیده نشوه انتخاب بکنین. به طور مثال من ویدیوی قبلی را پس انتخاب میکنم و بعدا در قسمت بالا بالای گزینه استیکر کلیک بکنین. بعدا در اینجا بالای گزینه ایموجی کلیک بکنین و پایین بیاین. در قسمت پایین دوستان یک چیز رو انتخاب بکنین. در قسمت پایین یک استیکر برنگ سیاه رو انتخاب بکنین. به طور مثال من میخوام که در اینجا کمی پایین میم در قسمت پایین
در اینجا دوستان یک استیکر یک ایموجی سیاه را به رنگ سیاه داشته باشه، در اینجا انتخاب بکنید. یک اسکوئر، من اسکوئر را انتخاب میکنم. زمانی که انتخاب کردین بعد از او با انگشتتون این اسکوئر را ایموجی را شما بزرگ بکنین، به اندازه صفحه گوشیتون بزرگ بکنین که تمام قسمت ها را بپیچونه یا کور بکنه و بعدا در قسمت پایین بالای گزینه دکمه سند کلیک بکنین. زمانی که این عکس این ویدیو شیر شود در استوریتون، صرف صدای آن شنیده می شود و تصویر آن دیده نمی شود. هر کس که بالای آن کلیک بکنه فقط صدای آن را میشنوه و تصویر آن را دیده نمیتونه. با این طریقه شما میتوانید که هر ویدیوی تصویری را به فایل صوتی در واتساپ خود تبدیل بکنین و شیر بکنین. بالای آن که هر کسی کلیک بکنه در قسمت بله دوستان، اینم ترفند چهارم بود یا پنجم بود دوستان. ترفند بعدی که برایتان میگویم اگر چگونه ما استوری دیگران را بدون اینکه آنها خبر شوند بخوانیم یا ببینیم. برای انجام دادن این کار در قسمت بالا بالای سه نقطه‌ای که دیده میشه کلیک بکنین. بعدا در اینجا بالای گزینه سیتینگز کلیک بکنین و بعدا در قسمت بالای گزینه اکانت کلیک بکنین و در اینجا بالای گزینه پرایوسی کلیک بکنین. بعدا کمی پایین بیاین، در قسمت یک گزینه به نام رید ریسیپت است. دوستان اگر این گزینه خاموش باشه یا به این طرف باشه، شما استوری هر کسی را که ببینین آنها نمیدونن که شما استوری آنها را دیدین یا خیر. و اگر استوری شما را آنها ببینن، شما نمیدونین که آنها استوری شما را دیدن یا خیر. اگر خواستین که استوری کسی را مخفیانه شما ببینین، این گزینه را به این طرف بزنین خاموش باشه و استوری آن را ببینین و دوباره این گزینه را فعال بکنین اگر بعدن که بعد از اینکه استوری آن را دیدین. و اگر این گزینه خاموش باشه، کسی که به شما مسیج بکنه، مسیج های آنها رو شما بخوانید، آنها نمیدانن که شما مسیج آنها رو خوانده اید. و یا اگر شما با آنها مسیج بکنید، آنها مسیج شما رو بخونن، شما نمیدانین که مسیج آنها رو شما خوانده اید یا خیر. یعنی تیکی آبی نمیخیره مسیج های شما. اینم ترفند پنجم بود. ترفند ششم هم دوستان قسمی سکی در اینجا بالای استیتس واتساپ کلیک میکنیم و بعدا در قسمت من استوری قبلی رو حذف میکنم، پاک میکنم، در اینجا استوری دیگه میگذاریم و در قسمت بالای ما استیتس کلیک میکنیم و در اینجا باز یک ویدیو رو انتخاب میکنیم. به طور مثال همان ویدیو قبلی رو انتخاب میکنیم یا یک ویدیو دیگری رو او ویدیو را انتخاب میکنیم. دوستان در این قسمت ما چگونه یک ویدیو را با فرمت گیف تبدیل بکنیم یا با فایل گیف تبدیل بکنیم و آن را ارسال بکنیم. در قسمت برای انجام دادن این کار دوستان در اینجا ویدیویتون را شما خرد بکنین، کوچک بکنین به اندازه 6 ثانیه و بعد از او در قسمت فرمت گیف میایه. زمانی که شما بالای گیف کلیک بکنین و بعدا شما ویدیو برایتان پلی می شود همون 6 ثانیه و بعدا در قسمت پایین بالای گزینه سند که کلیک بکنین، این ویدیو این 6 ثانیه در فرمت گیف در استوریتون شیر می شود. دوستان در فرمت گیف بعضی وقتا ما بعضی عکس العمل‌های خود را یا حالتهای خود را شیر میکنیم. به طور مثال در قسمت اگر با کسی که خواستین شما چت بکنین، در اینجا در قسمت پایین اگر در اینجا متوجه کیبوردتان باشین، در اینجا یک فرمت به نام گیف است. بالای گیف کلیک بکنیم، در قسمت ویدیوها در فرمت گیف دیده می شود. این با این فرمت ها شما می توانید که ویدیو ارسال بکنین به اندازه 6 ثانیه. اینم ترفند ششم بود. ترفند هفتم هم دوستان قسم سکی بالای استیتس کلیک میکنیم. چگونه ما لوکیشن خود را یا موقعیت خود را در استوری خود شیر بکنیم. به طور مثال در اینجا ما بالای ما استیتس کلیک میکنیم، یا استوری را باز دلیت میکنیم، بالای دلیت کلیک میکنیم. به طور مثال در اینجا بالای ما استیتس کلیک میکنم و در اینجا میخوام که یک عکس رو در استوری در استیتس واتساپ خود قرار بدهم. این عکس را یا عکس باشه یا ویدیو باشه، بعدا در قسمت بالا بالای گزینه استیکر شما کلیک بکنین و در اینجا یک آیکنک رو در قسمت میبینین، بالای از کلیک بکنین و در اینجا بعدا در قسمت موقعیت شما یا نقشه باز میشه و در اینجا بالای گزینه
select your current location بالای این گزینه شما کلیک بکنین. بعدا در قسمت موقعیت شما تگ می شود و ایره می توانین بزرگ یا خرد بکنین و بر موقعیتی که خواسته باشین انتقال بدهین. بعدا در قسمت پایین بالای دکمه سند که کلیک بکنین این موقعیت شما در استوریتان شیر می شود. هر کسی که بالای آن کلیک بکنه و در اینجا بالای این گزینه کلیک بکنه مپ یا موقعیت شما باز میشه و مناقشه باز میشه و موقعیت شما رو با آسانی پیدا میکنه. دوستان این بود 7 تا از ترفندهای مهمی استوری واتساپ. اگر این ویدیو خوشتان آمده باشه حتما کانال ما را سابسکرایب نمایین تا ویدیوهای بعدی. الله حافظتان.